برای مردم میسوزه، باور کنیم میسوزه. قربونم دلت برم، قربونم عشق ششت برم، وظیفه‌مون عزیز دلم. وقتی میبینم توی مناظره ها وقتی احمدی به حرف آقای هاشمی زد، منظورش نبود اون دوزه، فقط منظورش این بود که بابا مردم بفهمن کی پشت اینه، که فقط مردم بفهمن آقا تو این دولت به این آدم های دوز فشار اومده، چون همین دوزگیه رو گرفته. وقتی آقای موسوی میگه زن و مرد کنار هم باید باشن، باید پشت هم باشن، زن و مرد مساوی، کی گفته زن نباشه؟ کی گفته زنم پشت زن ها قایم بشن؟ زن ها به شهور تو صحنه، ولی وقتی احمدی اومد حرف زنش رو داد، عکس زنش رو نشون داد، هزار تا حرف در آوردن. چرا آقای موسوی؟ تو میگی نمیگی زن و مرد مساوی، میگی نمیگی تو صحنه. آخه چرا این حرف رو میزنی؟ وقتی میاد تو همین تلویزیون ما میبینیم 10 نفر پشت این موسوی هم خودش برده زیر این همه آقای خاتمی، اون بر آقای اصلاف خانواده رفسنجانی. دست درد نکنه قربونت دارم، خیلی ممنون. امینه تمنا میکنم تو خدا آیا امینه خواهش میکنم من قبل از اعتمادتون به درد مردم عزیزم خب داریم درد... میخوام با مردم گفتگو بکنیم بنیتا. شما فقط یه نفریم نه دیگه، این دیگه سوء استفاده نکن. سب کن ببین قربونت دارم، تو همینجور با این حرفا اینا رو گفتی، همون حرفایی بود که بارها خودمون گفتیم، من خودم گفتم، بقیه مردم گفتن. آفرین، زنده باد قربون، احساساتت میفهمم، درکت میکنم، حق تو میخوای. بعد نگاه خود منم مثل شما هست، منم جز شما هستم. ما رفتیم دنبال آقای احمد نژاد چون گفت میخواد یقه اینا رو بگیره، منتها یادتون باشه اونایی که آقای احمد نژاد گفته اگر الان این از اینجا عبور کردیم نکنه، آقای احمد نژاد هم مردم در مقابلش وای میستن. مردم این بها رو دادن که چی؟ که به عدالت اجتماعی برسیم، بدون اینکه دشمنی بکنیم، بدون اینکه تیم بندی بکنیم. به خاطر این ما موضوعات مهمی پیش رومونه، ما باید فکر بکنیم، میهنمون رو بسازیم بدون اینکه با کسی دشمنی بکنیم. هر دولت مردی که اشتباه کرده در مقابل قانون پاسخ میده به قانون، نه با شیشه شکستن، نه با خیابون آتیش زدن و اینو با گوله زدن اونو با گوله زدن. من قصد و غرضم فقط اینه که ما بتونیم مطالعات ملیمون رو در انظار جهان بستانیم و تاریخی خواهیم رسید به همه آرزوهایی که خون بابت این آرزوها دادن، با هر نگاهی، با هر دینی، از هر گروهی در طول تاریخ ما، از انقلاب مشروطیت تا به امروز و این 30 سال گذشته. شما در جهان اتفاقی رو انداختین که من فکر نمی کنم چنین اتفاقی در طول تاریخ ملت ایران هرگز تا به امروز مجالی براش پیش اومده بود که این حماسه بزرگ تاریخی ملت ایران به وقوع بپیونده. زنده باد شما نیروهای جوان. سلام و درود به خانم سیمین گرامی عزیز، نازنین، خواننده ترانه خلیج فارس و خواننده ترانه های بسیاری که این روزا به زودی پخش میکنه. ملت ایران ببینن بچه هاشون اینجا اونجای جهان چقدر خودشون رو مردم نزدیک میدونن و هر کس هر کاری که میتونه برای مردم رو میکنه، حتی صداش رو وسیله میکنه و خودش رو خرج رسوندن این پیام های رهایی بخش ملی میکنه. سلام و درود به شما خانم سیمین گرامی. سلام و درود به شما آقای امینی، شاعر ملی وطن عزیز، دلبندمون ایران. خوبی؟ قربونتون، خوبم سیمین خانم گرامی. چه خبرها؟ سیمین خانم شما قرار بود من این ویدیوهاتون رو ببخشید دیگه، این روزا نشد که مردم حرفای تازه شما رو بشنون. انشاءالله به زودی این کار رو میکنیم. سیمین خانم ببخشید تأخیر شد. استفاده میکنم، ولی خوشحالم از اینکه با تمام این تفاصیل با وقت کمتون این فرصت رو من دادیم که چند کلامی بتونم با شما و با خواهر برادرای عزیزم یه کوتاه بتونم صحبتی بکنم. بفرمایید. تبریک میگم به شما، میهم پرستانی مثل شما که همیشه عمل و بیانتون آقای امینی جز برای آزادی و حفظ وطنتون چیز دیگه نبوده و نیست. خوشبختانه میبینیم تلاشاتون چه بار زیبایی هم داشته. دستتون در نکنه، لطفا میخوام تلاش بچه های میهنمونه که ما جزء کوچیکی از این حرکت هستیم و هر کاری بتونیم رو میکنیم. انشالله که به بار میوه شیرین خرد ملی برسه و در صلح و امنیت و دموکراسی و آزادی زندگی بکنیم در آینده. سیم خواهد بود سبتت همین خواهد بود. چقدر دوست داشتم میتونستم این کارهای جدیدمونه که کارهای تازه مونه، بله، چون که با پخش ویدیوهاش که متاسفانه هنوز به اتمام نرسیده نشون بدیم که با ما هم با تمام خواهر برادر عزیزمون که تو ایران برای آزادی تلاش میکنن همراه هستیم.
حیف که متاسفانه به اتفاق نرسیده، ولی به زودی این کار تمام خواهد شد انشاءالله. سیمه خانم یکی از کاراتون رو برای ما همینجور بخونین که بعدم برنامه ما تموم بشه، خدا حافظی کنین. اصلا میکنم مثلا بخصوصا بخصوصا خیلی کمه ببین نداره یکی از سرودهای زیبای شماست. من به خواهرای و برادرای مهربون و دلیل و شجاع و زیبا و باهوش خودمون و آگاه خودمون که برای زیباترین لغت دنیا که واقعا این زیباترین لغت دنیا غیر از آزادی هیچی دیگه نمیتونه باشه تلاش میکنن تقدیم میکنن. همتون دوست دارم، بایتون همیشه هستم. من این شعر رو با اجازتون تری میخونم که وقت شما کمه. بفرمایید. با داغ و درفش این همه خش گفتن با زور به چشم تازه ترم کرد، با زور خرافات و تشر این همه کور این همه کر کفن سرم کرد آماده ترم کرد، از این همه داغ نند نوشیدن قلب سنگ در چاله کفن پوشی بیهوشی و خاموشی فریاد زدم فریاد از این ستم و بیداد، فریاد یه فریادم بسیار بها دادم تا یاد خودم دادم، من یک زن آزادم می جنگم و آمادم، اسمم زن ایرانیست سازنده ویرانیست، رسمم شرف و انصار از این ستم بسیار از خفت و از خاری خوب خوردن و خوزاری از سین کش دیوار معلوم شدم این بار، بیدار شدم بیدار با کودک در قنداق با سوزش شب شلاق با دست پر از پیله با خون سپر سینه با پای پر از تراول، من با همه باور فریاد زدم فریاد از این ستم و بیدار، عاشق تر از هم میشم بازم پر گل میشم، نازک دلم و مادر اما پر از امیدم تا نور دل و دیدم آزاد شود آزاد از این همه بد دیدن از هر شکل من دیدم، اسمم زن ایرانی اسمم زن ایرانی. همه بچه ها رو دوست دارم، من همیشه همراه شما هستم. آقای امینی خیلی کوتاه میگم، این افتخار من بود و افتخار من هست که واقعا شروع کارم رو با شما کردم، با شما شعار ملی زمانه خودم. بی نهایت از شما ممنونم. تمام بچه های آزاده ایران رو دوست دارم. میدوستم اتون دیگه وقتی سیده نمیدونم این شعاله در خیلصت بردید. قربونتون، خیلی محبت کردیم، چقدر جاتون خالی بود. خیلی ممنونم شما که این وقت به من دادید. قربونتون برم، دستتون درد نکنه. سیمین قربونتون خدا. مرمت زیاد. سیمین خونده از خونتون بیاین بیرون، از خونتون بیاین بیرون، گرگا زدم به گرده از خونت بیاین بیرون. سیمین ترانه های خونده براتون به زودی گوش خواهید کرد که یک بانوی در این روزگار جرأت و شهامت ایستادن پای مردم رو که از این گونه ترانه ها رو بخونه رو نداره. باری تمام خطاش اشغاله تمام اتاق فرمان، من به سبک تلویزیون های لس آنجلس نشون بدم همه ببینید. ببینید. سلام علیکم، دستم خود شما اومدین روی خط. به من گفتم خطا رو قطع کنم ولی بفرمایید، بعد با شما خداحافظی کنیم. بفرمایید. خواهش میکنم. آقای امینی سلام. درود بر شما جونم. خسته نباشید. قربونتون برم. دوست دارم که همینطوری که شما میگید